چای جان گردی در سرخانه ما جمع شویم جمله فرزندانه ما جمع شویم خاطر جمع شوند دربه بیشوند پاره های جانت ای و چای جان چای جان غمی تو در جان من غم نامه تو سرود وجدان من یک علی تو هزار مدحیه من یک درد تو صد هزار افغانی من ای و چای جان ای چای جان جان جهان بر تو فدا روز و شب و سال محبلم نام خدا یک دولت چه داری بر شاه و گدا میشید که نمیشیده مایو چه جدا ای و چای جان یادی تو نمیدی هم بسد خیرمنی زد سوز و غم و درد و داغ تو پیشی نزد ای آچکی لخ چباده ای جان جگر بعدی سری تا کیره بگو موچه دیگر ای و چای جان
ای چای جان غنیمتی هر لحظه داغات درم کردم بستم درزه او چکی میگوم بندی دلم میلرزه او چه به همه گنجی جهان میارزه ای او چای جان ای او چه شبی دراز نالیدی بدر جانت همه در عذاب و رنگت همه زد در خدمتی چه باش اگر باشی تو من لعنت به کسی که خدمتی چه نکرد ای او چه جان دانم نشوی زنده با فریاد و فیغان زین موی ولی بدان که دانن کسان آیا چه عزیزتر نباشد به جهان ای او چه جون رفتم سحری خانه سری چکدانم ارمز شدم و چندی بوینانم سرمز شدم و چندی بوینانم هرچند درون خانه خود را دارم هرچند درون خانه خود را دارم دل می کشدم سوی دفتر خانه رفتم سری خانه سری چکدانم
شیشتای در ایوانو رفتم سحری خانه سری چکدانم سرمست شدم و چه بوی نانم سرمست شدم و چه بوی نانم هرچند در او خانه خود را دارم هرچند در او خانه خود را دارم دل می کشدم سوی دسترخوانم رفتم سری خانه سری چکدانم صد شال بشر گشتم ارمان شکر ارمان دلم خاکی تگی دالانو گفتم سفری زیارتی کعبه کنم ای قبله من شیشتای در دالان رفتم سحری خانه سری چکدانم سرمست شدم و چه بوی نانم سرمست شدم و چه بوی نانم هرچند در او خانه خود را دارم هرچند در او خانه خود را دارم دل می کشدم سوی دسترخوانم رفتم سری خانه سری چکدانم سرمست شدم و چه زیبوی نو